این خطرناکترین رژه‌ای بود که پزشکیان توش حضور داشت. دیگه شی جین پینگ لحنش رو تغییر داده. 自立自强的伟大民族。 تو این رژه از پدافندی رونمایی شد که به جای موشک به هدف لیزر مرگباری رو پرتاب میکنه که باعث انفجار و سوختگی 100% میشه. سرعت پدافند LY1 تقریبا برابر با سرعت نوره و میتونه از دهها هدف اون هدف تهدیدآمیز واقعی رو تشخیص و نور مرگ خودش رو بفرسته. رسما با هیچ ترفندی نمیشه سیستمش رو منحرف کرد. موشک‌های دانگفنگ 5 که توانایی پیمایش تا قاره آمریکا و حمل چند تن کلاهک هسته‌ای رو دارن، از تسلیحات دیگه‌ای بودن که چین رونمایی کرد. این پهپادهایی که می‌بینید برخلاف پهپادهای ما مختص سفر به درون اقیانوس‌ها هستند. کارشون نابودی زیردریایی‌های هسته‌ایه که با ابعاد و سیستم جنگ الکترونیک و هوش مصنوعی قادر از رصد زیردریایی‌ها تا حد زیادی پنهان بمونه. مورد بعدی گرگ رباتی چین بود. فقط اسمش گرگ نیست. اینا دقیقاً مثل یک